پدر خدا بیامرز من یه بار رفته بودن رشت، یه کار بانکی داشتن. رفته بودن توی بانک، رئیس بانک و کارمندا همه جمع شده بودن دورشون، اومده بودن که شما چه نسبتی با خانم معتمدآریا دارین؟ گفته بودم من پدرشونم. گفتم به به، همسایه ایمان در فلان روستا یه خونه دارن، رنگ در خونه‌شون هم اینجوریه. پدر من گفته بود نه دختر من اصلا تهران زندگی میکنه اینجا. گفت نه ما که میدونیم حالا آقای معتمدآریا ایشون شمالی، حالا نمیخوایم به ما بگین. پدر من هر چی اصرار که دختر من شمالی نیست، ببینین ما صادره از کجاییم، تهران اینجوری اینطوری، نپذیرفته بودن. جدای از این که نشونی خونه منو داده بودن و پلاکش هم گفته بودن و رنگ درم گفته بودن، دلخور شده بودن که چرا پدر من کتمان میکنن که ما شمالی هستیم. بعد اینو برای من تعریف کردن. خیلی برای من جالب بود این که مردم تو رو بپذیرن در اون نقشی که داری بازی میکنی و باور کنن که تو متعلق به همون منطقه‌ای. هنوزم خیلی ها منو میبینن فکر میکنن من شمالیم به واسطه نقش گیلانه. این تصویریه که مردم از بازیگری که بهش اعتماد میکنن به دست میارن. یعنی این که میگن باشه پس اگر این داره کرمونی بازی میکنه اهل کرمانه، اگر داره جنوبی بازی میکنه اهل جنوبه. بهش اعتماد کردن که بپذیرن این آدمه. اما خود آدم چی؟ خود ما چقدر باور میکنیم یا چقدر تحت تاثیر نقشی که بازی کردیم هستیم یا اون نقش چقدر تحت تاثیر ماست؟ حقیقتش باید بگم که برای من تا حالا نشده فکر کنم در یک نقشی باقی موندم و تحت تاثیرش قرار گرفتم. تحت تاثیر دیالوگا هستم. تقریباً دیالوگای مهم همه فیلمامو حفظم. هنوز یادم میاد. میتونم هر کدومو تکرار کنم. ولی شخصیت‌ها انقدر از من با فاصله هستن که از بیرون و با فاصله بهشون نگاه میکنم. گاهی اوقات که مرور میکنم دلم برای شخصیت میسوزه، از دست یکیشون هرس میخورم، به یکیشون دلم میخواد کمک کنم. انقدر با من با فاصله هستن. شخصیت‌هایی که هر کدومش برای شکل گرفتنشون یا برای خلقشون خیلی از خودم انرژی گذاشتم. بعضیا کمتر، بعضیا بیشتر. بیشتر برای اینکه واقعا بعضی از شخصیت‌ها هیچ گونه نسبتی با من معتمدآریا ندارن. یعنی هیچ گونه، نه سنشون، نه طبقه‌شون، نه فعالیت ذهنشون. اصلا به عنوان یک بشر یک چیز کاملا متفاوتی هستن با من. و من برای اینکه بخوام این شخصیت رو پیدا کنم و بهش برسم خیلی زحمت کشیدم. کتاب خوندم، تحقیق کردم، فیلم دیدم، رفتم، اومدم و به دستش آوردم. ولی اون من نیستم. من همیشه منم. با همین وضعیتی که میبینین، با همین صدا و با همین شکل و شمایل، در سنین مختلف. اما شخصیت‌هایی که بازی کردم هر کدوم انگار همدوش من ایستادن بدون اینکه به من چسبیده باشن. اونا آدمای متفاوتی هن از من. همشون از من تاثیر گرفتن چون من حرکات دستشون رو با دستای خودم نشون دادم. همشون با صدای من حرف زدن، همشون با نگاه من دیدن، ولی متفاوتن از من. من اگر توی گیلانه با یه صدا حرف میزنم، به جاش در ناصرالدین شاه با یه صدای دیگه و با یه لحن دیگه حرف میزنم. اون یه لهجه کرمانی داره، اون لهجه شمالی داره. با یکی در جنوب حرف میزنم، جهیزیه بررباب یه دختر جنوبیه که با زبان جنوبی حرف میزنه، با لهجه اونا حرف میزنه، در نتیجه متفاوته از اون یکی. پس اینا هر کدومشون کلامشون از دهان من در اومده. این اشتراکو با من دارن. با پاهای من راه رفتن، با دستای من حرف زدن، با دهان من غذا خوردن، ولی من نیستم. همونجوری که من اونا نیستم. تقریبا باید بگم که هیچ شخصیتی نیست که بازی کرده باشم و بگم من به این نزدیکم. من با یک فاصله‌ای ممکنه گاهی اوقات مشترکاتی داشته باشم. مثلا در فیلم همسر واقعا یک زن ستیزجوی حق طلبه. این خصوصیت در منم هست، ولی من با نوع خودم، در سن خودم، با موقعیت خودم بهش نشون میدم. شخصیت‌هایی که من تا حالا بازی کردم یک عالمه 60 تا زنن که من قدرت میدن، که از من جدان، و من به اون 60 تا زن هویت دادم، شخصیت دادم و زنده‌شون کردم. تفاوت ما با همینه.
گاهی اوقات بعضی از نقش‌ها هستن که از نظر روانی ممکنه روی تو تأثیر بذارن. از خودم که بخوام مثال بزنم میتونم این فرضیه رو رد کنم. مثلا در فیلم هنرپیشه ما وقتی کار میکردیم، از پله که من میآمدم پایین میرفتم تیمارستان، تمام شخصیتایی رو که ازشون اسم میبردم حرف میزدن همه بچه‌های گروهی بودن که تو راپلای ایستاده بودن و اونا همه میخندیدن از صدا کردن من و من داشتم یه زن جنون زده رو بازی میکردم. تو خدا ببخشین دیگه، منو دارن میبرن. خودتون که میبینید منو به زور دارن میبرن. خدا حافظ همگی. من نمیذارم این دختره میذارم. بعد از این شما مواظب این باشه. حسین جان نمیذارن، اینا نمیذارن. والله من میخواستم شما با من بیاد. حسین جان دیدی چیشه تو هم کاری نکرد. همش تقصیر این اکبر عزیزیه، منم دیوونه کرد. به این مال تو من که بچه دار نمیشم. بعد از این جون شما جون این دیوونه. منو دارن میبرن. یعنی هیچ تأثیری در ذهن و روان من نذاشته بود و من با یک شناختی از قبل نسبت به این آدما اون صحنه رو بازی کردم و بعدش هم هیچی، که حتی تصویر فیلم هنرپیشه رو پسر من که میدید تب میکرد و حالش بد میشد از اون جنونی که در این عکس وجود داشت. ولی برای خودم من همون آدم قبل بودم. گاهی اوقات میرفتم سر صحنه بازی میکردم میامدم بیرون، ولی اون موقع که بازی میکردم اون آدم بودم. خیلی از شخصیت‌های پیچیده حتی ذهنی تأثیر میذارن روی هنرپیشه ها و تا ابد باهاشون چالش دارن، نتونستن از خودشون جداشون کنن. گاهی اوقات حتی شخصیت‌های مثبت یا شخصیت‌های منفی روی بازیگرا اثر میذارن. از نگاه من یا از تجربه من میتونم به این برسم که این تفکیکی که بین بازیگر و اون شخصیت هست براشون میسر نشده. انگار یه حلقه اینجا از این اتصال جدا نشده. گاهی اوقات اتصال این حلقه به دلیل ذهن خود آدمه و نیازمندی ذهنش که من این شخصیت رو دوست دارم، نمیخوام رهاش کنم. من این شخصیت ها رو اینجوری میکنم، بعدی دنبال شخصیت های متفاوت میگردم. ولی بعضی از همکارای ما در جهان، نه فقط در ایران، این زنجیره رو ول نمیکنن، محکم میچسبنش و تا وقتی دارن کار میکنن با این تو هم تنیده هستن. حالا این شخصیت میتونه یه شخصیت سرزنده باشه، میتونه یه شخصیت روانی باشه، میتونه یه شخصیت پیچیده اجتماعی باشه، ولی هرچی هست ذهن اون بازیگر رو احاطه کرده و نتونسته رهاش کنه. اما اگر ما هوشیار باشیم، این آگاهی همیشه همراهمون هست. یعنی پشت سرمون یه آگاهی وجود داره که دانش انتخاب چیزی رو که میخوای خودت داشته باش و اون اینه. شما فکر میکنین ممکنه تحت تاثیر یک شخصیتی قرار بگیرین که نتونین رهاش کنین. اگر توان رها شدن ازش رو ندارین، اصلا طرفش نرین. خودتون این تشخیص رو داشته باشین که آیا من میتونم نقش یک مادر دلسوز فداکار رو بازی کنم و رهاش کنم؟ آیا میتونم نقش یک مثلا عمه بدجنس رو بازی کنم و رهاش کنم یا نه؟ ممکنه پام بلغزه و تو اون شخصیت گیر کنم. این رهایی وقتی به دست میاد که من آگاهیمو هی ببرم بالا و شناختم راجع به آدمای جامعه‌ام زیاد بشه. پس باید یه هشدار همیشه همراه آدم باشه برای انتخاب نقشش.